السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، اما بعد. برادران و خواهران گرامی، امیدوار هستم که جور و صحتمند و لباس عافیت بر تن داشته باشین. درس امروز ما از کتاب دروس اللغة العربية لغیر الناطقین بها، تمرین چهارم است که ما شما این را حل میکنیم به توفیق الله رب العالمین. در این تمرین برای ما شما میگه که ضمایر را شما تبدیل بیارین. ضع فی الاماکن الخالیه، در جاهایی که خالص میگه ضع فی الاماکن الخالیه فيما یلی ضمیر مناسبا، یعنی ضمیری مناسب باش مطابق همونها بان در جای خالی. للمخاطب، برای مخاطب انت، انتم، انتی، انتون، یعنی تبدیل در ضمایر میارین برای مخاطب. مثلا ببینین انت مسلم، انت مسلم، سيس انت مريضة، انت پیش انتن طبیبات برای مؤنث میاریم. تجار، برای تجار چی میاریم؟ انتم تجارون، انتم، چون که تجار مذکر است. در اینجا چی میاریم؟ بنت المدرس، چی میاریم؟ انتی بنت المدرسی، انتی بنت المدرسی. اخوات عباس، در اینجا چی میاریم؟ انتن اخوات عباس، انتن اخوات عباس. هفتم طلاب، در اینجا چی میارین؟ شما نوشته کردین انتم طلاب. در اینجا ضمایر ما تبدیل کردیم: مذکر، مؤنث، مؤنث، مذکر، مؤنث، مؤنث و همچنان مذکر. با این شکل تبدیلی ما آوردیم. تمرین پنجم را ببینید. ضع في الأماكن الخالية في الجمل الآتية ضميرا متصلا للمخاطب ك، كم، کی، کن. میگه در جای خالی جمله، یعنی در جمله خالی که جای خالی است میگه ضمیری متصل برای مخاطب بیار، میگه که، کم، کی، کن. با این شکل شما میتونید که ضمایر را در جای خالی است هر ضمایری که مناسب است به همون شکل بیارین: که، کم، کی، کن. مثلا اینا، ببینین پیش یا اخوان، در اینجا چی میارین؟ اینا بیتکم یا اخوان، اینا بیتکم یا اخوان. با این شکل شما میتونید که تمارین را حل بسازید. اول اینا بیتکم یا اخوان، هذا کتاب، چقسم میگیم؟ هذا کتابک یا حمیدو، کاف که میاریم؟ هذا کتابک یا حمیدو. ساعت، جمیلة یا لیلا، ساعتك جمیلة یا لیلا، ساعتك کی میاریم؟ ببینین کی. من ابو یا اخوات، من ابو، من ابو کن میاریم یا اخوات چون که مؤنث است. فی البیت، بلکی جا مسمو یا اخی، مسمو کا، مسمو کا، مسمو کا میاریم یا اخی، برادر میگه. مسمو چی؟ مسمو کی یا اختی، مؤنث ده، کی یا اختی. فی البیت، كنا في البيت يا بنات، كنا في البيت، كنا، كنا في البيت. ما اسماء يا اخوان، ما اسماءكم يا اخوان، چون که ضمیر مذکر برای مذکر می آید. اسماءكم یا اخوان، نامهای شما چیست ای برادرها؟ هفتم به این ترتیب حل شد. تمرینی ششم را، بلکه ششم تمرین را حل میکنیم. ضع في الأماكن الخالية فيما يلي ضميرا مناسبا للمتكلم. میگه در جای خالی ضمیر مناسب بیار، میگه برای متکلم انا نحن، یعنی ضمیر متکلم کدام است؟ انا نحن. انا برای متکلم واحد و نحن برای متکلم جمع مذکر یا مؤنث، هر دوش استعمال میشه. قسم انا مسلم، صحیح. نحن مسلمون، صحیح. انا مسلمة، انا مسلمة، چون برای مذکر مؤنث کی میآید؟ انا، نحن مسلمات، نحن بنات المدير، انا ابن المدرس، نحن طلاب.
أنا مريضة. أنا مريضة. بسیار آسان سی تمرین رو هر کس بتونه حل میکنه. تمرین هفتم اقرأ واكتب. بخوان بنویس. بسیار آسان است. أول ذهب أبي إلى القاهرة قبل أسبوع. میگه رفت پدری من به طرف قاهره قبل اسبوع، قبل از یک هفته پیش به طرف قاهره یعنی شهر میگه رفته بود. دوم متى خرجت من الفصل يا محمد. چه وقت از صنف خارج شدی ای محمد؟ خرجت بعد الدرس. ما بعد از درس خارج شدم. ذهبت إلى المسجد قبل الأذان. میگه من به مسجد رفتم. میگه پیش از اذان میگه به مسجد رفتم من. چهارم متى ذهب عمك إلى الرياض يا آمنة. میگه آمنه چه وقت میگه مادر تو به طرف عمك کاکای تو به طرف ریاض رفت. ذهب قبل شهر. میگه قبل از یک ماه رفت، قبل یک ماه رفته بود. أقبل الصلاة. ذهبت إلى المطعم. ذهبت يا ذهبت؟ أقبل الصلاة ذهبت إلى المطعم. پیش از نیچی نماز میگه به طرف مطعم یعنی جای نانخوری رفتم. میگه أقبل الصلاة ذهبت إلى المطعم. یا ذهبت تو رفته بودی، تو رفتی إلى المطعم یعنی پیش از نماز تو رفتی به طرف جای نانخوری مطعم. برای میگه لا أقبل الصلاة. أقبل پیش، قبل پیش میگه. الصلاة نماز. ذهبت تو رفتی إلى المطعم طرف نانخوری جای نانخوری مطعم. میگه لا نه ذهبت بعد الصلاة. ما بعد از نماز رفتم. این سوال میگه نه تو پیش از نماز رفتی به طرف مطعم؟ میگه نه لا ذهبت بعد الصلاة. ما بعد از نماز رفتم به طرف مطعم. تو گمانی بعد نکن. میگه تمرین هفتم ختم شد. این هست یک جمله حلی. أين ذهبت يا أخي؟ کجا رفتی یا برادر؟ أين ذهبتم يا إخوان؟ کجا رفتین برادرهای؟ جمع مفرد. أين ذهبت يا أختي؟ مؤنث. أين ذهبتن يا أخواتي؟ أنا ذهبت. ما رفتم. نحن ذهبنا. متکلم. بسیار زمایلی دقیق است که اینا با خاطر یاد گرفتن زبان عربی است. ان شاء الله به آسانی یاد میگیره هر کس کوشش کنه با این ترتیب. الکلمات الجدیده. کلمه های نوعی که ما شما در درس خواندیم معانی آن را باید ما شما بدانیم. اول قبل پیش، بعد بعد. قبل پیش، بعد قبل از یک چی بعد از یک چی. کیف چه حال داره، چه قسم. متى چه وقت. الاسبوع هفته. الشهر ماه. الاذان اذان. الصلاه نماز. رجع واپس شدن. اختبار امتحان. الضمائر منفصله. ضمائر منفصله یعنی منفصله که از فعل جدا است. للمفرد للجمع. برای مفرد این ضمائر منفصله برای مفرد و برای جمع. برای مفرد واحد و جمع اسم مفرد. هو طالب او شاگرد است. هم طلاب ای جمع و ای مفرد. هو هي انت انت انا نحن. هم هن انتم انتن نحن ببینین یک چیز رو یاد بگیرین که برای مؤنث یا مذکر ضمیر متکلم یک سوا استعمال میشه. یعنی انا نحن برای مذکر و مؤنث متکلم استعمال میشه. دیگرها که فرق داره. مثلا هو مذکر هي مؤنث، انت مذکر انت مؤنث. ضمیر منفصل مفرد یعنی واحد. و هم جمع، هن همچنان مؤنث جمع، انتم جمع، انتن مؤنث جمع، نحن متکلم است. و بالله توفیق. تا همینجا درس ما تقدیم شد. بعد از این انشاءالله درس 16 را به توفیق الله آغاز میکنیم. و بالله توفیق. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.